سلام، وقتتون بخیر. به برنامه این هفته پلن بی خیلی خوش اومدین. خیلی ممنون و متشکر از این حمایتی که برنامه خودتون رو میکنید و با لایک و سابسکرایب کردن و اشتراک گذاری با دوستانتون برنامه خودتون رو حمایت میکنین. امیدوارم که از این برنامه استفاده کنید. بریم سراغ اتفاقاتی که در هفته گذشته تا الان افتاده و یه نگاه اجمالی به اخبار با همدیگه بکنیم. بعد از حمله اسرائیل به مقر حماس در دوحه قطر و اتفاقات خاصی که پیرامون این حمله ناموفق توسط دولت اسرائیل به خاک کشور قطر اتفاق افتاد و بازتاب‌های اون در منطقه و جهان، هفته گذشته شاهد بودیم که با پسی ترامپ بنیامین نتانیاهو در کاخ سفید به صورت تلفنی از امیر قطر عذرخواهی کرد و قول داد که دیگه از این کارا نمیکنه و قرار بچه خوبی باشن. این اتفاق خاصی بود، نباید ساده از کنارش گذشت. به این واسطه که بعد از این حمله بزرگترین پیمان امنیتی آمریکا بعد از اسرائیل با قطر انجام شد. پیمان امنیتی تمام جانبه‌ای که حمله به خاک و منافع قطر رو حمله به منافع و خاک آمریکا میدونست و عملاً بند پنجم نیتو رو با قطر آمریکا آغاز کرد. در نتیجه پس از این پیمان امنیتی ویژه بین ایالات متحده آمریکا و قطر، به نظر میرسه که قطر هم دست از حمایت مالی حماس و اخوانی ها در منطقه برداره و بیشتر تو بازی آمریکا بازی بکنه. در نتیجه حمله اسرائیل به قطر و عملاً زدن ناموفق سران حماس در این کشور به نفع قطر و آمریکا تموم شد، جایی که بزرگترین پایگاه هوایی نظامی آمریکا در منطقه هم در قطر وجود داره. از این به بعد هم باید شاهد حضور بیشتر و تمام عیار آمریکا در قطر و منطقه باشیم. بریم سراغ مطلب بعدی، مطلبی که به توافق اولیه و پر از سر و صدای پیمان صلح و آتشبس ترامپ در خصوص نوار غزه حکایت داره. دیدیم که دیروز تیتر یک اخبار جهانی این بودش که قطر اعلام کردش که حماس موافقت ضمنی خودش رو با کلیات طرح دونالد ترامپ برای پایان درگیری‌های نظامی، یا بهتر بگم نسل کشی در غزه توسط اسرائیل اعلام شده و حماس هم طی بیانیه‌ای اعلام کرد که با این توافق به صورت کلی موافقه، قراره که خودش رو با این توافق هماهنگ بکنه، هرچند بسیاری از گمانه‌زنی ها در صورت اجرایی شدن این توافق وجود داره که آیا اصلا این توافق کارساز خواهد بود. حضور تونی بلر، نخست وزیر سابق انگلستان، در کنار ترامپ و آینده غزه و نوع حاکمیت و گرداندن غزه توسط نیروهای تکنوکرات فلسطینی و یا کشور فلسطین انجام خواهد شد. آیا خلع سلاح نیروهای نظامی شبه دولتی در حماس اجرایی خواهد شد و یا خیر؟ اما اتفاقی که افتاده اینه که طرح ترامپ عملاً با تهدید و شاخ و شونه‌ای که ترامپ
در لحظات آخر و فشاری که بر حماس آوردش اجرایی شد اینه که این شروع پایان حماس در غزه خواهد بود. بعد ببینیم که در ماهای آینده چقدر این توافقنامه یا پیمان صلح اجرایی خواهد بود، هرچند در نهایت فکر میکنم که به نفع منطقه و مخصوصا مردم ساکن غزه خواهد بود، اونایی که سالهای سال از داشتن تابعیت مشخص، رفت و آمد، داشتن زندگی نرمال محروم بودن و امروز با تسلیم شدن حماس به عنوان یک نیروی ایدئولوژیک تندروی فلسطینی ممکنه که زندگی نرمال تری رو آغاز بکنن و منطقه به سمت صلح بیشتری بره. بریم سراغ مطلب دیگه ای. دیدیم که با توجه به آمار و ارقامی که بعد از اکتیو شدن مکانیزم ماشه و فعال شدن تحریم های ذیل بند 7 منشور سازمان ملل متحد بر اقتصاد ایران داره میاره، دلار نرخ 118,000 تومان رو زده و نرخ ارزش پول ملی ایران داره همینجوری کاهشی طی میکنه و این فشار اقتصادی بر مردم ایران بیشتر و بیشتر خواهد شد. افزایش های قیمت های نجومی در ماهای آینده توسط اقتصاددان ها و کارشناس ها و کاهش بیشتر ارزش پول ملی ایران چیز دور از ذهنی نیست و پیش بینی میشه توسط اونها. آیا این قدنامه ها رو بی اثر دونستن، جنبه روانی داشتن، تا اونجای بود که ترکیه شروع بکنه به بستن حسابای مربوط به افراد حقیقی و حقوقی ایرانی، اتحادیه اروپا دوباره تحریم های خودشو برگردونه، حتی قبل از اینکه مکانیزم ماشه عملاً اکتیو بشه خیلی از بانک‌های اروپایی شروع کردن به اعلام به مشتریان با تابعیت ایرانی که بیایید و حساباتون رو تخلیه کنید و برید، چون اینجا دیگه جایی پیش ما ندارید. آره، ارزش پول ملی، فشار اقتصادی، اینا همه جنبه روانیه، اما نه برای مردم، برای اونایی که تحریم دور میزنن، برای اونایی که توی حاکمیت به جایشون بر نمیخوره که امروز این کالای اساسی مثل نون و برنج و روغن و پنیر چقدر باشه، اونا که قرار نیست دلشون بلرزه برای سیر کردن شکم خودشون، برای اجاره های میلیون تومانی، درآمدهای پایین، رکود اقتصادی، عدم امنیت اقتصادی. یه آمار خیلی جالبی که باش مواجه شدم در هفته گذشته، ارتباط مستقیم نرخ رشد تورم با افزایش سرقت در جامعه است. از نگاه جرمشناسی ارتباط بسیار مستقیمی بین امنیت اقتصادی و قضایی و جرم و جنایت، مخصوصا جرائم مالی که ممکنه به جنایت هم مرتکب منجر بشه. یادمون نرفته که دانشجوی بنده خدایی که داشت میرفت سر کلاسشو به خاطر لپتاپ توی کوله باشیش کشته شد، یا هزاران نفری که به خاطر یه موبایل تو دستشون 1000 تا بلا سرشون اومد، اونم فقط به خاطر اینکه این جوونی که میره و به سرقت دست میزنه هیچ امید و آینده‌ای برای خودش نمیبینه تو شرایط اقتصادی امروز. حالا بگید ما سیاه نمایی میکنیم، حالا بگید بابا اینا که کاغذ پاره است، اینا فشار روانیه، بابا هیچ غلطی نمیتونیم بکنیم، اقتصاد مقاومتی رو دریاب.
بله دستاورد دارید، بسیار بسیار برای مردمتون دستاوردهای وحشتناکی دارید. اما سخنانی رو ببینیم که آقای قاسمی نژاد در 2 سال گذشته مطرح کرده بوده. امروز تقریبا 1 سال از این پیشبینی ها مونده که تموم بشه. ببینید اوج بلاهت این آدما که قصد اینو دارن که کشور رو به اوج ذلالت برسونن و ایرانی رو سرافکنده تر از غرب در دنیا بکنن. تا کجا میره خرافات و کثافت تو مغز اینا؟ آیا پایانی داره یا خیر؟ که اسرائیل تقریبا ارزون حساب کنم مشتریشی تقریبا 3 سال بیشتر از عمرش باقی نمونده. اصلا احتیاج به جنگ هم نداره. من باب یخربون بیوتهم به ایدیهم خودشو داغون خواهد کرد و تمام اماره ها و نشانه هاش هم داره ظاهر می شود و از بین رفتنش. حالا اون موقع بعد ما چه گلی به سرمون میگیریم، بعد حالا یه چیزایی داره که خیلی هم نمیشه هی بحث قرآنیشو باز کرد. قایمکی فقط در همین حد بگیم که بعد ماجرای 40 بسیار شکوهمند میشه به صورت عجیبی و در حقیقت مد نظر دنیا خواهد شد و بعدش آخرش جنگ آخر میریم با کی؟ با حجاز، با عربستان، یعنی آمریکای در عربستان و منجر به فتح قبله اصلی میشه که حضرت هم در اونجا ظهور میکنن. اینا هم خیلیشون میدونن، برای همین هست که دور تا دور مسجد الحرام اینا تو همون رکن یمانی چیز گذاشتن، کاتیو این چیزا گذاشتن که با اسنایپر بزنن که حضرت وقتی خواستن ظهور رو اینا. اما بریم سراغ آخرین بحث. بعد از 7 اکتبر که به نظرم فاجعه بارتر بود برای منطقه خاورمیانه، مخصوصاً اهداف جمهوری اسلامی نسبت به 11 سپتامبر، تا الان سوریه رو کمپلت از دست دادن. نیروهای حزب الله عملاً در مرحله خلع سلاح هستن. حماس که وارد صلح شد و 8 شعبی هم نزده تسلیم شد و یه یمن نصف نیمه مونده که با لنگشون قراره که از ما دفاع کنن. 12 روزم که مقاومت کردیم در برابر تجاوز اسرائیل و هنوزم امروزا فردا میکنیم که قرار امروز بزنن یا فردا بزنن. اما اتفاقی که داره میفته اینه که یکی یکی دومینوهای بعد 7 سپتامبر 7 اکتبر داره اجرایی میشه. بعد 7 اکتبر این دومینوها با اتحاد و فشار بیشتر آمریکا بر ایران نسبت به دوره‌های قبلی تحریم‌ها انجام خواهد شد. از اونجایی که قطر، امارات متحده عربی و ترکیه پشت آمریکا این دفعه قوی تر ایستادن و اون راه‌های دور زدن تحریم‌ها برای ایران محدود و محدودتر شده. رفت آمدهای تانکرهای سوخرسان هوایی آمریکا در چند روز گذشته، اکتیو کردن تعداد بیشتری از پدافند هوایی پاتریوت از 6 به 11 در اسرائیل توسط آمریکا، افزایش تولید موشک‌های سامانه‌های دفاعی هوایی آمریکایی در منطقه و به خصوص در اسرائیل حکایت از این داره که با تحریم حداکثری و فشار حداکثری قرار نیست ماجرا تموم بشه. بازدارندگی ایران در حملات 12 روزه اسرائیل به ایران و متقابلا ایران به اسرائیل داره باکاش گرفته میشه و عملا وارد مرحله نهایی داره میشیم. امیدوارم که خودتون رو
برای این مرحله آماده کنید. مهم نیست در آینده ایران من و تو چه تصمیمی داریم که چه کسی بر سر قدرت باشه، مهم اینه که چه کسی رو بر سر مملکت بذارن. اونجاست که دیگه من و تو نقشی درش نخواهیم داشت. امیدوارم از این برنامه نهایت استفاده رو کرده باشید. منو برنامه خودتون رو حمایت کنید با لایک و سابسکرایب کردن و تا برنامه بعدی، پاینده ایران و ایرانی. ارادتمند. خدا نگهدار.